رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص، اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان، یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. داستان واقعی زندگی من. دختری 7 ساله بودم، تازه وارد مدرسه و دنیای بدور از خانه قدم گذاشته بودم. پدر و مادرم همیشه با هم اختلاف شدید داشتن. توی روزای اول خیلی گریه‌زاری می‌کردم و بی‌تاب بودم. مدیر مدرسه زنگ می‌زد و به مامانم یا بابام که این بچه خیلی نگرانی می‌کنه. روزای اول مامانم میومد و هنوز زنگ آخر نشده بود منو می‌برد و بهم غر می‌زد. میگفت بابا مگه نمی‌خوای برای خودت خانومی بشی؟ به سرنوشت من گرفتار نشی دخترم. ولی من گوشم بدهکار این حرفا نبود، چون من نگران اختلافات پدر و مادرم بودم. آخه بابام مادرمو خیلی بد میزد و بسیار مرد بدبینی بود. علت اصلیش هم این بود که بابا و مامانم خیلی با هم اختلاف طبقاتی زیادی داشتن. مادرم از نظر اخلاقی و زیبایی زن بسیار والایی بود. پدرم مردی شوخ طبع و زنباره بود و مادرم با یک دنیا غرور و زیبایی با هم یه دنیا فرق داشتن. سرتون رو درد نمیارم، همش در حال طلاق و جدایی بودن و این استرس در من اثر بدی گذاشته بود و به همین خاطر درس و مدرسه برام مهم نبود که بتونم این همه مشکلات رو هضم کنم. هر طوری بود با مدرسه و درس کنار اومدم. خانواده مادرم هم بسیار از این ازدواج ناراحت و از اینکه دخترشون اینقدر زجر میکشه ناراحت بودن، تا اینکه یه روز از همون روزهایی که من تازه کلاس اول داشت برام جا میافتاد اومدم خونه و دیدم خانواده مادرم، پدر بزرگم و داییم دارن مامانمو میبرن و من هم سر در گریبان که وای مامانم جدا شد و این ناراحتی منو داغون کرده بود. مامانم همیشه میگفت دخترم اگه جدا بشم از پدرت تو رو میبرم با خودم. این هم بگم که اختلافات به قدری شدت پیدا کرده بود که یه روز که برای دادگاه رفته بودم با مامانم، آقای قاضی سوال کرد دخترم دوست داری که بابا و مامانت جدا بشن؟ گفتم بله، آخه بابام خیلی مامانمو میزنه. قاضی سری تکون داد و یه چیزی توی ورقه هایی که جلوش بود نوشت و داد به مامو. اونم رفت. یه هفته بعد با صحنه جدایی پدر و مادرم روبرو شدم. خلاصه اون روز مادرمو در ماشین دایی و پدر بزرگم سوار کردن و با حسرتی که مادرم در نگاهش بود از جلوی من رفتن بدون اینکه به زندگی من فکری کنن. پدرم اصلا دلش نمیخواست که مادرم ازش جدا بشه، ولی زندگی کردن رو هم بلد نبود. بعد از مدتی مادرم برای دیدن من اقدام کرد و پدرم که میدونست نقطه ضعف هر مادری فرزند اونه نمیذاشت من مادرمو ببینم. بدین منوال مدتی گذشت و من زندگی سختی رو گذروندم تا اینکه بعد 2 سال دیگه شنیدم مادرم ازدواج کرده و پدرم قطع امید از برگشتن مادرم کرد و من کلاس 3 ابتدایی بودم که پدرم هم با یه خانومی که فرزنداش ازدواج کرد و من نمیتونستم با این خانم که زن پدرم بود کنار بیام، چون ایشون یه پسر عزیز دردونه داشت و بین من و اون پسر خیلی فرق می‌داشت. در ضمن بگم اسم زن پدرم سوری بود. من هیچ اختیاری در خونه پدرم نداشتم، ولی محمد پسر سوری آزاد بود. مادرم با اینکه ازدواج کرده بود از حالم با خبر بود. پدرم هم بناگزیر از اینکه تنهایی نمیتونست زندگیشو بگذرونه تن به این ازدواج داده بود. چون پدرم بازاری بود و نمیتونست منو تنها بذاره، مادرم درخواست کرد منو از پدرم بگیره، ولی پدرم قبول نکرد. زندگی من روزها سپری میشد و با یک دنیا ندیدن مادرم و اذیت سوری خانم، تا اینکه من رفتم مقطع راهنمایی و بزرگتر شده بودم. دلم میخواست پیش مامانم باشم. یه روز رفتم پیش مدیر مدرسه و همه چیزو براش تعریف کردم. خیلی هم گریه کردم. مدیر مدرسه دلش برام سوخت و گفت اجازه میدی با مامانت و بابات صحبت کنم که تو رو بده به مامانت؟ منم که از خدا خواسته اول با مامانم تلفنی حرف زد و بعدش هم با بابام. منم از خدا خواسته قبول کردم و اول با مامانم تلفنی حرف زد و بعد هم با پدرم. بابام هنوز کینه مادرم تو دلش نپذیرفت. مدیر هم نمیتونست بیشتر از این کاری بکنه. این گذشت و سال دیگه با 1000 مشکل و درد
مدرسه رفتم دوم راهنمایی و خیلی درس رو هم دوست نداشتم. یه روز با سوری خانم و پسرش سر اینکه چرا بی اجازه سر یخچال رفتم دعوای بدی شد و سوری خانم دستمو گرفت و پرت کرد توی حیاط خونه. بابام اومد و داستان سوری خانومو گفتم. خیلی ناراحت شد و تذکر جدی داد به سوری خانوم، ولی چه فایده. فردا امروز رفتم مدرسه پیش مدیر دوباره گریه کنون. خانم مدیرم خیلی مهربون بود و گفت شماره مامانتو بده بهش زنگ بزنم. شماره رو دادم. مدیر زنگ زد به مامان. گفت شما نمیخواید برای دخترتون هیچ اقدامی بکنید؟ آخه شما یه مادری. مامانم که خیلی بیتاب شده بود گوشیو قطع کرد و دیدم یه ساعت دیگه خودشو رسوند به مدرسه و با دل و جرأت گفت وسایلتو جمع کن بریم. منم از خدا خواسته جمع کردم و سوار شدم و رفتیم به سوی خونه بابام. در زدیم و سوری خانم درو باز کرد و شروع کرد به از من شکایت کردن. مامانم بهش گفت باشه، من اومدم دخترمو ببرم، شما راحت باشید. سوری خانم زنگ زد بابام، محل کارش نزدیک خونه بود، خودشو رسوند. تا مامانمو دید لال شد. مامانم گفت ببینم اینطوری از این دختر یکی یه دونت پذیرایی کردی؟ برو تمام وسایل دخترمو جمع کن. اومدم ببرمش. دیگه صبرم تموم شده. بابام دیگه نتونسید چی بگه. ما تو مبهوت مونده بود. فقط به مامانم گفت شوهر تو هم ناپدریه، چه فرقی داره؟ مامانم گفت شوهر من نمیتونه به دختر تو هیچی بگه، ولی شماها امتحان خوبی پس ندادید. و منو با تمام قدرت از پدرم گرفت. چون سنم هم تقریبا قانونی بود، بالاخره اومدم پلوی مامانم. مامانم برای امورات زندگیش کارهای آرایشگری میکرد و نمیذاش من زیر حمایت ناپدری بمونم. خونه مامانم شروع کردم به درس خوندن و بعد از 2 سال احساس درونی خودم و به مامانم گفت. البته بگم که از ناپدریم هم خوشم نمیومد، ولی تحت حمایت مادرم بودم و احساس درونی من این بود که عاشق یکی شده بودم و از 10 سالگیم یکی از پسرهای دوست مامانم رو دیده بودم و همیشه بهش فکر میکردم. از خدا میخواستم خدایا حالا که انقدر دوران بچگی سختی داشتم میشه فرزین با من ازدواج کنه و اینو بگم که فرزین از من 12 سال بزرگتر بود. بسیار جوان خوشقد و بالایی بود و زیبا و دختر پسند. من هم تعریف از خودم نباشه بسیار زیبا بودم و کمی از فرزین نداشتم. دیپلم گرفتم و مامانم میگفت دخترم درس بخونه برو دانشگاه، ولی من گوشم بدهکار نبود. چون عاشق شده بودم و با خانواده ملک خانم رفت آمد داشتیم. ناپدریم هم اظهار فضل میکرد و دوست نداشت من با فرزین ازدواج کنم. شب و روز از این عشق میسوختم. فرزین هم منو دوست داشت، ولی اون مثل من خودش رو نشون نمیداد. من خودم از نگاهش همه چیزو میفهمیدم. یه روز مامانم به شوخی گفت اصل میخوای تو از فرزین خواستگاری کنی؟ حالا چرا؟ چون ملک خانم یه دفعه مامانم گفته بود و خواستگاری کرده بود. مامانم گفته بود آخه آقا فرزین خیلی بزرگتر از اصل جونه و این بنده های خدا هم نمیدونستن چیکار کنن. خلاصه مامانم گفت خودت زنگ بزن به فرزین و بگو من دوستت دارم ببین چی میشه. البته مامانم نظرش این بود که فرزین اینطوری که تو میگی عاشق نیست ولی من توی چشماش عشق میدیدم. به هر صورت یه روز مامانم رفت بیرون و من به فرزین زنگ زدم. بله فهمیدم ایشون هم منو میخواد. بهم گفت اصل پس چرا مامانت به مامانم جواب رد داده؟ گفتم آخه مامانم رو اصل تفاوت سنی ما این جوابو داده. خلاصه عزیزان این ازدواج به واسطه خانواده مادری و با رضایت پدرم سر گرفت و من صاحب پسری 25 ساله هستم. ولی زندگی من با فرزین هم خوب نبود، چرا که من بدبین بودم و سنم هم کم بود و شوهرم هم نیاز به زنی پخته و با تجربه داشت. دخترای زیادی اطرافش بودن و من بسیار صدمه کشیدم و دخترها شوهر منو معتاد کردن و شوهرم تاجر بازاری بود و من نتونستم به درسم ادامه بدم و نتونستم زن خوبی برای شوهرم باشم و نه مادر خوبی برای تربیت بچم. الان 40 ساله هستم. وضعیت مادی بدی نداریم، ولی اگه من میتونستم شوهرمو اذیت نکنم و با بزرگی و گذشت زندگیمو اداره کنم، زندگی خیلی بهتری داشتم. من به خوانندگی علاقه شدید داشتم و مربی داشتم که تمرین میکردم و متاسفانه چند سالیه که به شدت عاشق مربی خودم شدم. نمیتونم دست از شوهرم بکشم چون شوهرم با تمام این خصوصیاتش به همه مردهای دیگه خیلی ارجحیت داره. سر دوراهی موندم و خواهش میکنم کمکم کنید و بی‌طرفانه به هم بگید که باید چه کار کنم. خیلی ممنونم از اینکه به این داستان گوش دادید و تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.